سلام دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان عزیز، این هفته براتون این کت کوتاه دخترونه رو آماده کردم که سایز 2 سال هستش و من 2 تا کلاف 100 گرمی از این مارک استفاده کردم. آیاز آناکوزو 100% میکرو پلیستر هستش، 100 گرم و 100 متر هستش. 2 تا که گرفته بودم خریده بودم انقدر اضافه اومده و از این کانوا هم مقدار کمی استفاده کردم. برای قسمت آستین ها استفاده کردم و قسمت یقه و با نخی که داشتم قرمز رنگ 2 تا گل هم اینجا بافتم وصل کردم که توضیحش رو در ویدیو گذاشتم. ببینید دوستان، این بافت بسیار آسونی هستش و از یک مستطیل درست شده و برای کسایی که مبتدی هستن و میخوان برای اولین بار یه لباسی ببافن بسیار مناسب هستش و باعث میشه که انگیزه پیدا بکنم برای اینکه لباسهای دیگه ای رو هم ببافن. خیلی بافتش ساده هستش. این قسمت که از بافت ساده تشکیل شده، 1 رج از زیر 1 رج از رو و این قسمت هم بافت رکن هستش و 2 تا گل که بسیار ساده هستش توی این قسمت دوختم. خب دوستان، اگر آماده هستید بافت این لباس رو با هم شروع میکنیم. دوستان عزیز، برای بافت این کت کوتاه من از این نخ استفاده کردم که مارکش رو الان بهتون میگم. آیاز آناکوزوسو و این نخ سفید هستش و شماره رنگش هم هست 1208 و 100 گرم هست، 100 متر هستش. اگه بخواید میتونید از این استفاده بکنید و 100% میکرو پلیستر هست. و برای این کت که من میخوام برای یه دختر بچه‌ای که 2 ساله هست ببافم، من 90 تا سر انداختم و اندازه ها رو بهتون میگم جلوتر بهتون میگم که باید چقدر سر بندازید و چطور اندازه گیری بکنید. من الان این 90 تا دونه رو میخوام به صورت بافت ساده 1 رج از زیر 1 رج از رو ببافم و طبق اندازه‌ای که گرفتم و براتون توضیح میدم بعداً باید 34-35 سانتی متر این رو به همین شکل ببافم و نه کم کردن و نه زیاد کردن داره. باید یه مستطیل به این شکل این رو ببافم و چون نخ من این مدلی هستش من از همین ساده بافی شروع میکنم، ولی اگر شما از نخهای معمولی استفاده میکنید بهتر هستش که یه 10 رجی اولش رکن ببافید که بافتتون جمع نشه. با هم اگه آماده هستید من این بافت رو میبافم، این اندازه رو که بهتون گفتم میبافم و بعد بافت یقه رو با هم شروع میکنیم. دوستان عزیز، قبل از اینکه بافت این لباس رو با هم شروع بکنیم من ابتدا یک توضیحی در مورد این لباس میدم. کت‌های کوتاه کت‌هایی هستن که از یک مستطیل درست شدن که این مستطیل رو به این صورت اندازه گیری میکنن که فاصله آرنج دست راست تا دست چپ رو اندازه میگیرن و یه اندازه گیری دیگه که داره از قسمت پشت گردن رو تا خط کمر رو اندازه میگیرن و چون این کت‌های کوتاهی هستش اون کوتاهیش رو خودتون میتونید تعیین بکنید و بالای خط کمر هم میتونه باشه. این کت‌ها رو به صورت تنها نمیشه استفاده کرد و روی پیراهن یا بلیزی استفاده میکنم و آستینش میتونه کوتاه باشه، بلند باشه و مدلش رو هم خودتون میتونید به صورت ساده، رکن یا هر مدلی که بلد هستید میتونید ببافید. و چون که من از این نخ استفاده کردم دوستان و مدل نمیشه ببافی با این نخها، من همه رو به صورت ساده بافی انجام دادم، یعنی 1 رج از زیر بافتم 1 رج از رو. و اگر شما بخواید با نخ دیگه ببافید و ساده ببافید بهتر هستش که ابتدا 4 سانت 4-5 سانت رو به صورت بافت رکن این قسمت رو ببافید و قسمت بالای کار رو هم 4-5 سانتی به صورت بافت رکن ببافید. و الان من اندازه های این رو بهتون میگم. اینو بهتره بازش کنم. ببینید از این قسمت، از قسمت بالا تا اینجایی که قسمتی که سر انداختم 34 سانتی متر هستش و این قسمت هم
این قسمت هم از این قسمت اینجا بخوام بگیرم، اگه جا بشه، 51 سانتی متر شده. خب برای بچه‌ای که 2 سالش هست این اندازه ها کافی هستش و شما میتونید طبق اون اندازه‌ای که بهتون گفتم، اندازه گیری که بهتون گفتم، بافتتون رو شروع بکنید و ببافید. خب من دیگه از این نخ استفاده نمی کنم. البته اگه بخواید میتونید همه رو با یک نخ ببافید، ولی چون که میخوام برای آموزش هستش و بهتون نشون بدم که دونه ها رو چجوری باید ببافید، من از یه نخ دیگه استفاده میکنم برای اینکه مشخص باشه. خب الان میخوایم این قسمتی هستش که میخوام یقه رو ببافیم. ابتدا برای بافت یقه میخوام از بافت رکن استفاده بکنم. ابتدا همه رو من یک رج از زیر میبافم و میلم هم میل شماره 4 هست دوستان. خب من یک رج همه رو از زیر میبافم و بعد توضیح میدم که باید چطوری ببافیم یقه رو. خب من این رو همه رو از زیر میبافم و بعد توضیح میدم براتون. یک رج من از زیر بافتم و الان دومین رج هستیم که باید ببافیم. این رج رو هم باید از زیر ببافیم تا برسیم به یک دونه آخر. این رج رو هم من از زیر میبافم. بافت یقمون بافت رکن هستش. خب دومین رج رو هم از زیر میبافم من به این صورت تا برسیم به یک دونه آخر. این رج رو من از زیر بافتم و رسیدم به این دونه آخر. دونه آخر رو نبافته روی میل میذارم و برمیگردم به این صورت، برمیگردم و نخم رو زیر میندازم و بقیه دونه ها رو بافت رکن یعنی از زیر میبافم. اینا رو از زیر میبافم تا برسم به دونه آخر اون سمت. یعنی دوستان ببینید هر کاری که این قسمت انجام میدیم، مثلا یک دونه الان اینجا نبافته وارد میل کردیم، اون قسمت هم باید همین کار رو انجام بدیم. الان من این قسمت رو میبافم از زیر تا برسم به دونه آخر اون سمت. این رج رو هم من از زیر بافتم و رسیدم به دونه آخر این سمت. دونه آخر رو نبافته روی میل میذارم و بعد برمیگردم و دوباره شروع میکنم به از زیر بافتن تا برسم به دونه آخر اون سمت. اینطوری من میبافم از زیر همه رو. این رج رو من میبافم. این رج رو من دوباره بافتم از زیر و رسیدم به این دونه. این دونه رو که از قبل گذاشته بودیم نبافته روی میل بود، الان رسیدم به این دونه. این دونه رو نبافته دوباره روی میل میذارم و الان 2 تا دونه نبافته روی میل هست و بعد باز برمیگردم. بهتر هستش که دونه اولی که این قسمت هست نبافته وارد میل بشه که من حواسم نبود بهتون بگم. بعد این رو دوباره از زیر میبافیم. این رج رو دوباره این رو از زیر میبافیم، میرسیم به این قسمت و یک دونه دوباره از این قسمت نبافته وارد این میذاریم باشه، برمیگردیم. این کار رو باید انجام بدیم تا اینکه دونه های نبافته ما 6 تا بشه، یعنی 6 تا این قسمت نبافته روی میل باشه و 6 تا هم این قسمت نبافته روی میل باشه. من الان دیگه اینا تکرار هستش دیگه توضیح نمیدم، این کارا رو انجام میدم تا دونه ها برسه به 6 تا نبافته روی میل.
به همون صورتی که توضیح دادم من بافتم. الان این سمت 1 2 3 4 5 6 تا دونه نبافته هست. ببینید بین هر دو تا دونه بینش فاصله افتاده و بعد یک دونه علامت گذار گذاشتم و دونه ها رو از زیر بافتم. رسیدم به این سمت. این سمت هم 1 2 3 4 5 6 تا نبافته هستش. خب از این به بعد باید دو تا دونه ها رو نبافته وارد میل بکنیم. یعنی دقیقا مثل همین قسمت هستش. توی این قسمت دونه هامو یکی یکی بود نبافته وارد میل میشد. اینجا دونه ها باید دو تا وارد میل بشه نبافته. من الان این قسمت که 6 تا هستش رم یک علامت میزنم و از اینجا ببینید 1 2 تا نبافته وارد میل میکنم و برمیگردم. برمیگردم و مثل همین قسمت پایین که بافتم دوباره اینا رو از زیر میبافم تا برسم به اون سمت. خب من اینو از زیر میبافم تا برسم به این دو تا دونه این سمت. الان رسیدم به این قسمت. این قسمتم 2 تا دونه روی میل میذارم. بعد جلوی علامت گذار هستم. 2 تا دونه روی میل میذارم و بعد برمیگردم. برمیگردم و دونه هام رو از زیر میبافم تا برسم به اون سمت. دوباره اون سمتم 2 تا دونه میذارم روی میل نبافته. خب این قسمت رو هم من میبافم تا به 2 تا دونه اون سمت برسم. خب 2 تا دونه قبلش گذاشته بودم کنار. الان دوباره رسیدم به این قسمت. این قسمتم این 2 تا دونه رو میذارم و بعد برمیگردم. دوستان باید به همین روش انجام بدیم تا ببینیم که بلندی یقمون چقدر باید باشه. بعد دیگه کار دیگه ای نداره. اینا تکرار هستش. دوباره من اینا رو از زیر میبافم. دوباره به 2 تا دونه این سمت رسیدم. 2 تا دونه نبافته وارد میل میکنم. برمیگردم. این سمت هم همینطور. باید حالا یه چند رجی رو به همین صورت 2 تا رج رفت و برگشت رو انجام بدیم. 2 تا نبافته وارد این میل بکنیم. ببینم که چقدر باید ببافیم که بلندی یقه میزون در بیاد. من این کار رو انجام میدم و بعد بهتون میگم که چند تا دوتایی این قسمت گذاشتم. دوستان الان من این قسمت رو بافتم و اندازه یقه همین قدر کافی هستش و دو تا که دونه گذاشتم. الان اینجا 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 20 تا دونه این سمت هستش و از این علامت گذار بشمارم 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 20 تا هم این سمت هستش و حالا من این قسمت رو بافتم. رسیدم به اینجا. این قسمت ببینید هر کدوم یه فاصله هایی هست و یه سوراخ هایی درست شده. باید از این قسمت ها دونه بگیریم و ببافیم. به این صورت شروع میکنیم به بافت. اینا رو هم باید از زیر ببافیم. ببینید از این قسمتی که بافت رکن هست یک دونه من میگیرم و این رو هم از زیر میبافم. این دوتا رو از زیر میبافم. بعد دوباره از این قسمتی که بافت رکن هست یک دونه میگیرم. دوباره این دوتا دونه رو میگیرم میبافم از زیر. یک دونه از این قسمت میگیرم از زیر میبافم. یعنی جاهایی که سوراخ هست به این صورت سوراخش گرفته میشه. دوتا رو میبافم. یک دونه دوباره از این رکنم میگیرم.
به همین ترتیب من دونه میگیرم از این قسمت هایی که سوراخ هست و از زیر میبافم و دونه هایی که اینجا هست رو از زیر میبافم تا انتها. این کار رو من انجام میدم. به این صورت در میاد. همین که یک دونه اضافه میشه از هر سوراخی و باعث میشه که یقمون درست وایسه. خب من دونه ها رو گرفتم، به این شکل در اومد و الان این رج رو تمامش رو از زیر میبافم تا برسم به اون سمت و اون سمت هم باید همین کار رو که اینجا انجام دادیم رو انجام بدیم. دونه ها رو همه رو من از زیر میبافم تا برسم به اون قسمت و اون قسمت هم باید سوراخ ها رو دونه ازش بگیریم. دوستان برای این قسمت من 2 رج با این نخ بافتم، به این شکل در اومد و به صورت یه حاشیه در اومده و بعد یقه ما دیگه تموم شد و الان باید کور بکنیم. بعد چون نخ من به این شکل هستش، هر روشی که بلدید میتونید کور بکنید چون که زیاد مشخص نمیشه. برای کور کردنم باید اینجا رو دقت بکنیم. من از همین سمت رو شروع میکنم به کور کردن به این شکل. دوتا رو با هم میگیرم و کور میکنم. چون نخم خیلی پرز و کرک داره این مدلی کور میکنم که شما ببینید. تا انتها به همین شکل من دوتا یکی میکنم و بعد بافت آستین رو با هم شروع میکنیم. دوستان این قسمت یقه رو که من این قسمت ها رو گفتم که یه بین 2 تا دونه فاصله های افتاده بود و از اونها دونه گرفتم و به شکل بافت رکن بافتم تا رسیدم به این قسمت و این قسمت رو هم دقیقاً مثل همین قسمت از اون فضاهای خالی که به وجود اومده بود من دونه گرفتم و مثل همین بافتم. فقط یادم رفت که این قسمت رو فیلم بگیرم که 2 رج هم من با استفاده از این نخ 2 رج بافتم و بعد کور کردم و بعد الان یقه ما ببینید به این شکل در اومده. یقه ما به این شکل در اومده. من این آستین رو آماده کردم. یکی از الان شروع میکنیم برای بافت آستین. ببینید لباسی که بافتید الان به این صورت هستش. این قسمت یقه هست و این هم کل لباسی هستش که بافتیم که من این آستین رو یکیش رو آماده کردم و الان میخوام یه همچین آستین این سمت درست بکنیم. این رو به این صورت باید بذارید و بعد با استفاده از متر یه اندازه گیری داره این قسمت. ببینید الان از اینجا که بافتمون تموم شده و یقه شروع شده یه 10 سانتی تقریبا من علامت میزنم اینجا میشه. با استفاده از یه گیره یا یه سوزن این قسمت رو من علامت میزنم اینجا و بعد از قسمت پایین هم از این قسمت هم دوباره یه 10 سانت علامت میزنم. ببینید این قسمت باید طوری تقسیم بندی بکنید که به 3 قسمت تقسیم بشه ولی قسمتی که برای آستین در نظر میگیریم باید بیشتر باشه از این 2 تا قسمت. الان به این شکل در اومده. الان باید این فضایی که بین این 2 تا گیره‌ای که من زدم جدا کننده هایی که من زدم باید الان دونه بگیریم. من این قسمت آستین رو دوستان ببینید 50 تا دونه گرفتم که اگر بخواید آستینتون تنگ وایسه 40 تا دونه 45 تا دونه هم بگیرید کافی هستش ولی من میخواستم که خیلی تنگ نباشه 50 تا دونه گرفتم و توی این قسمت الان با این نخی که من بافتم کلا مشخص نمیشه
باید از همین فاصله های نزدیک با استفاده از قلاب دونه بگیریم و روی میل بندازیم. یکم نخ رو بیشتر این قسمت میذارم برای دوخت و از همینجا شروع میکنم به دونه گرفتن. فقط باید دقت بکنیم یه خورده از این طرف ترم بگیریم مشخص نمیشه. ببینید اولین دونه رو من به این شکل میگیرم، یه بار دیگه انجام میدم. به این شکل اولین دونه رو گرفتم و روی میل میندازم. با استفاده از میلم میشه دونه بگیرید. از همین قسمت شروع میکنیم به گرفتن. سومین دونه، بعد اینو سفتش میکنم تا انتها به همین شکل من دونه میگیرم. باید یک کمی دقت بکنیم. به همین شکل دونه میگیریم تا انتها که دونه هامون باید، من الان اون سمت رو 50 تا گرفتم، این سمت رو هم 50 تا دونه به همین شکل در میارم و این 50 تا رو 10 سانتی متر باید بافت رکن ببافیم. دوستان به همین شکلی که توضیح دادم 50 تا دونه من دونه میگیرم تا این قسمتی که علامت زدم و بعد با هم دیگه شروع میکنیم بافت رکن رو میبافیم. خب الان 50 تا دونه گرفتیم. من یک رج این دونه ها رو بافتم و الان همه رو باید به شکل بافت رکن از زیر ببافیم. فقط اولین دونه رو باید طوری ببافید که این برجستگی ها به وجود بیاد که برای دوخت دیگه دوخت تمیزی به ما بده. دونه اول رو در میاریم به این صورت، نخمون اون سمت باشه و شروع میکنیم بافت رکن، یعنی همه دونه ها رو از زیر میبافیم به این صورت. باید دوستان 10 سانتی متر بافت آستین رو ببافیم. همش هم بافت رکن هستش و قسمت انتهایی رو میتونید من از این 2-3 رج با این نخ بافتم که حاشیه‌اش مثل حاشیه یقه بشه. به این صورت شما هم اگه از این نخ استفاده میکنید بهتر هستش که حاشیه رو از این نخ بزنید که کارتون قشنگتر در بیاد. خب الان من این 10 سانتی متر برای آستین رو میبافم و یعنی هنوز 10 سانتی متر نشده. 2-3 رج آخرش رو میذارم، از این نخ استفاده میکنم و بعد دوخت این قسمت رو براتون توضیح میدم. دوستان عزیز الان من این آستین رو دقیقا به اندازه همین آستین که بهتون گفتم بافتم و 3 رج هم با استفاده از این نخ بافتم و کور کردم. الان میخوام دوختنش رو بهتون بگم. ببین از همین نخ هایی که اضافه میادش، یعنی من وقتی که کور کردم اینقدر نخ رو گذاشتم برای دوخت. این قسمت رو بهتر هستش که همین 3 رجی که بافتیم با این نخ با همین نخ هم میدوزیم. خب من اول این رو برعکسش میکنم به این صورت. دوختن این آسون هستش چون که هر جوری که بدوزید مشخص نمیشه. از همین جا شروع میکنم به دوخت. این نخ هم میذارم برای دوخت این قسمت. فقط محکم بکشید. فقط اول کار رو سفت بکنید. بعد یک دونه از این بگیرید.
یک دونه از این قسمت، یه دونه از این قسمت، یه دونه از این قسمت. دوخت این قسمت تموم شد و الان ببینید به این صورت در اومده. این رو من آزادش میکنم و با استفاده از قلاب توی این قسمت ها مخفیش میکنم و بعد حالا از همین نخ که نخ برای این قسمت بافته بودم استفاده میکنم و این قسمت رو میدوزم. برای دوخت این قسمت ببینید از این برجستگی هایی که اینجا هست استفاده میکنیم و دوخت تمیزی به ما میده. من از این نخ رو که این قسمت بود توی سوزن کردم و الان ببینید این برجستگی این قسمت رو اینجا رو با این قسمت، یعنی دو تا برجستگی هایی که روبروی هم هستش رو از این طریق میدوزم به این صورت و بعد دوباره ببینید این برجستگی با برجستگی روبروش. به همین ترتیب این قسمت رو من میدوزم. خب این قسمت رو به همین صورت من میدوزم تا میرسم به اینجا و این قسمت رو هم براتون توضیح میدم که چطوری باید بدوزید. خب دوستان من این قسمت رو دوختم، به این شکل در اومد و الان با استفاده از همین نخ این قسمت رو میتونم بدوزم، ولی اگر دوست داشته باشید میتونید یه نخ از مثل همین بردارید بدوزید، ولی کلا با اینم بدوزید مشخص نمیشه. به این صورت یک دونه از این قسمت، یه دونه از این قسمت میگیرم و میدوزم. ببینید به این شکل. به این شکل در میاد و مشخص نمیشه. من این رو تا انتها به همین صورت میدوزم. دوستان عزیز الان من این قسمت رو هم دوختم، مثل این قسمت آستینش رو بافتم دوختم و الان میخوام یک گل تزیینی برای این قسمت یقه آماده بکنم که میخوام از این گل استفاده بکنم، ولی میخوام همش رو قرمز ببافم. به این صورت هستش که یه دونه این قسمت میذارم، یه دونه هم این قسمت میذارم که الان توضیح میدم که این گل رو چجوری باید ببافید. خب ابتدا بایدیه که به این صورت یک دایره درست بکنید، حلقه جادویی هست اسمش، به این صورت و بعد این نخ کوتاه رو اینطوری بگیرید و بعد 3 تا زنجیره بزنید. 1 2 3 3 تا زنجیره بزنید و یه پای بلند به این صورت هستش که یه دونه نخ روی قلاب میزنید و به این صورت اون رو میبافید. این دوتا رو اول با هم میبافید و بعد این دوتا رو هم با هم. الان یک دونه اینجا داریم، دوتا، باید 5 تا از اینا داشته باشیم. الان دوتا داریم، یه زنجیره میزنم دوباره و یه پای بلند توی حلقه جادویی. دوتا رو با هم میگیرم و بعد این دوتا رو با هم
دوباره یه زنجیره میزنم و یه حلقه و یه پای بلند، دوتا رو با هم، دوتا هم با هم، دوباره یه زنجیره، یه پای بلند، دوتا رو با هم دیگه. باید 6 تا داشته باشیم، 1 2 3 4 و این 3 تا زنجیره هم که اول زدیم رو حساب میکنیم. پس 1 2 3 4 5 تا شده، یک زنجیره و آخرین پای بلندمون رو میزنیم به این صورت. خب 6 تا که بشه کافیه و بعد این نخ کوتاه رو میگیریم میکشیم که اینجا سفت بشه. خب وقتی که این قسمت سفت شد، یک دونه زنجیره من میزنم و بعد این قسمت اول که 3 تا زنجیره زده بودیم قلاب رو داخلش میکنم و یه بست میزنم. بستم به همین صورت هستش، این نخ رو مستقیما از زیر این در میارم، این میشه یه بست. خب این حلقه رو بافتیم و بعد 3 تا زنجیره میزنیم به این صورت و حالا باید توی این سوراخ هایی که به وجود اومده پایه های پفکی بزنیم. یه دونه نخ دور قلاب میپیچم و اولین سوراخ اون رو وارد میکنم و نخ رو میکشم. ببینید همینقدر کافی هستش. این یک دونه، دو تا به این صورت، 3 تا، 4 تا، 5 تا. 5 تا که شد کافی هستش و بعد این نخ رو دور قلاب میپیچم، از همه دونه ها خارج میکنم به غیر از دونه آخر، یعنی 2 تا دونه الان توی قلاب هست و بعد این 2 تا رو با هم میگیرم و به این صورت در میارم و بعد 3 تا زنجیره میزنم، 2 تا، 3 تا. از همین سوراخ که اینا رو در آوردم قلاب رو وارد میکنم و یه بست میزنم. اولین گلمون درست شد، گل برگمون. و بعد ادامش تکرار همین هست، 3 تا زنجیره میزنم، 2 تا، 3 تا و بعد توی سوراخ بعدی اینجا پایه های پفکیم رو میزنم، 1 2 3 4 و 5. 5 تا که زدم از همه اینها سوراخ‌ها در میارم، این 2 تا دونه رو با هم میگیرم و بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنم، 2 تا، 3 تا و تو همین سوراخ یه بست میزنم به این شکل. یک بار دیگه من توضیح میدم، 1 2 3 تا زنجیره میزنم و پایه های پفکی رو توی سوراخ بعدی به این صورت بلند میگیرم، 1 2 3 4 و 5. از همه اینها در میارم، این 2 تا رو با هم میگیرم، دوباره 3 تا زنجیره میزنم و بعد از همین سوراخ یه بست میزنم. تمام این قسمت ها رو باید به همین صورت ببافیم. من اینا رو میبافم، بعد انتهاش رو بهتون میگم که باید چه کار بکنید. خب آخرین گلبرگم رو هم بافتم، 3 تا زنجیره اینجا زدم و الان داخل همین سوراخ که زدم باید یه بست بزنم، یعنی مثل همون قبلی که بافتم. اینجا یه بست میزنم به این صورت و
و بعد یه زنجیره این قسمت میزنم. ببینید یه زنجیره این قسمت میزنم و بعد نخم رو میارم پشت، از همین قسمته که اینجا هست اینو در میارم، یه زنجیره میزنم و دیگه کارم تموم میشه. به این صورت در اومد. یکم با دستتون هم میتونید اینا رو فرم بدید. الان 2 تا از اینا رو من آماده میکنم. یکیشو که آماده کردم این قسمت میذارم به این صورت و بعد وسط این رو با همین نخ میخوام به این وصل بکنم، بعد بهتون نشون میدم. خب الان این گل رو که آماده کردیم میخوام این قسمت با این نخ وسطش رو وصل کنم به این. ببینید ابتدا از همین گوشه این یقه یه دونه من بست میزنم به این صورت. محکمش میکنم و بعد وسط همین گل ببینید از قسمت وسط این سوزن رو در میارم و بعد به این صورت نخهای قرمز اضافی رو زیر میذارم و بعد از همین سوراخ هایی که این گله داره، این قسمت ها رو ما گلش رو درست کردیم، سوزن رو وارد میکنم. ببینید به سلیقه خودتونم میتونید این رو وصل بکنید. دوباره این رو از این سوراخ وسط میزنم. این رو از تمام این سوراخ ها به این صورت میدوزم. ببینید به این شکل در اومد. یه دونه دیگه هم از این قسمت میزنم من. و من یه گل دیگه آماده میکنم و مثل همین این سمت یقه میدوزم. دوستان عزیز بافت ما به پایان رسید. من این گل رو هم دوختم دقیقا مثل همین. حالا شما هر گل دیگه ای که بلد هستید و یا هر طور دیگه ای که میتونید مثلا این رو تزیینش بکنید میتونید استفاده بکنید. خب دوستان امیدوارم که از این بافت هم خوشتون اومده باشه. من اندازه ها رو که بهتون گفتم برای سایز بندی بعد چطوری اندازه بگیرید، ولی اگر بخواید مثلا برای بچه 3 ساله این رو ببافید با همین نخی که من استفاده کردم، من 90 تا سر انداختم، شما مثلا 100 تا سر بندازید کافی هستش. و یه خورده این قدش هم مثلا من 35 سانت بافتم، شما 37 سانت ببافید کافی هستش. و این نوع لباس رو ببینید به این صورت هم میتونید استفاده بکنید. یعنی اینکه الان مثلا این یقه قسمت پایین لباس باشه به این صورت و این قسمت به صورت یقه میشه و آستین به این سمت برمیگرده به این شکل. به این شکل هم میتونید این رو استفاده بکنه. من این رو درستش بکنم. به این صورت هم میشه استفاده
کرد. یعنی این قسمت میشه یقه و این قسمت یقه که اونطوری بافته بودیم میشه قسمت پایین لباس و این گلوها هم که همین قسمت هستن و آستین ها هم به همین شکل هستش و این لباس خیلی تنخور خیلی قشنگی داره، با اینکه خیلی مثلا آسون هستش بافتش و خیلی هم سریع آماده میشه، ولی بافت زیبایی داره. من که لذت بردم از بافتش. امیدوارم که شما هم این رو ببافید و لذت ببرید دوستان. اگر از این بافت خوشتون اومده و اگر نظری دارید، انتقادی، پیشنهادی دارید، در کامنت ها برام بنویسید و لایک یادتون نره. و اگر دوست دارید که هر هفته یک لباس کودک رو یاد بگیرید، با من همراه باشید و عضو کانال من باشید و کانال من رو سابسکرایب کنید. از اینکه حمایتم میکنید از شما تشکر میکنم و مثل همیشه براتون آرزوی سلامتی میکنم. امیدوارم که شاد و سلامت باشید دوستان.